الان آنچنان دیرم شده، اصلا تو کات هستم، اصلا وای آنچنان دیرم شده، فکر کنم نزدیک یک ساعت هم نه، 55 دقیقه یا 50 دقیقه وقت دارم، چون باید سریع یه جا دیگه باشم و قبل اینکه ویدیو بگیرم نصفی از کاستوم هالووین رو پوشیدم. حالا این شب قبل اون اصلیه فرداه. ولی خب بذاریم بگم اصلا موضوع چی بود. موضوع این بود که من اول میخواستم کاستوم کاستومی که قرار فردا ببینید، یعنی در یه ذره لال شده. در قسمت های بعدی ویدیو میبینید که قرار بشم. مثلا اول اونو بخرم، اصلا کاستوم اونو بخرم. خودم لباساشو داشتم کم و بیش، فقط یه چیزی مونده بود. اون چی بود؟ پانچو. مگه گیر میومد؟ بذارین میکاپ هم بود. حالا با میکاپ حرف نزدم. نه من دیر میرسم. و پانچو میخریدم. اگه نمیدونید پانچو چیه، پانچو بارونی یه بار مصرف کمپینگ میرن، کوهنوردی میرن میپوشن، همچین چیزیه. رنگ چی؟ رنگ سفید یا همون بیرنگ. اونو میخواستم، هیچ جا نداشتم. الان میخواستم اونو بگیرم. بعد اینطور بودم که وای هیچ جا ندارن، من نمیتونم اون چیزی که میخوام بشم. این هالووینم افتضاح میشه، اونطور که دلم میخواد پیش نمیره. چون من هالووین خب خیلی دوست دارم و دوست دارم کرکترهایی بشم که دلم میخواد. باز همین کسی هم که همین کرکتری که انتخاب کردم اونقدر با سلیقه هم نیست، ولی چون دوست نداشتم این هالووین به حالت پارتی برام سپری شه و بتونم برم بیرون با اون کاستوم، یه چیز پوشیده تر انتخاب کردم. پوشیده تر نه که پوشیده دیگه، ایرانی انتخاب کردم. حتی این کاستومی که امروز میخوام بشم هم دارم پوشیده انجامش میدم. اگه بریم پینترست سرچ بکنید همه لباس خوشگل سکسی هستم، ولی خب اونو نداشتم. من اینطوری شدم که خب برم توی این مغازه‌ای که میزای هالووینی آوردن. چقدر افتضاح دارم. بعد خطششون رو کشیدم، بعد میومدم. بله داشتم میگفتم چی داشتم میگفتم یادم نمیاد. خلاصه این که من رفتم تلینا بخرم، ببینم چه تلی خوبه اونو بردارم اونو بخرم. دیدم دلم از این تلای شیطانی میخواست، خیلی دلم از اونا میخواست. نداشتن، خیلی بیریخ بودن. به منم که وسواسی تو این موارد گفتم نه این نمیشه. دیدم یه چیز داره گفت که اینم تل شیطانه، مثلا سفیدش هست، بشکیش هم هست. من از اینطور بودم که این چیه؟ از این تلای دیدین که الان میذارم میبینین. خلاصه اینطور بودم که اوکی همینو میخرم. خریدم گذاشتم اینجا یه حلقه مثلا داره مشکی اینجا بالا، مثلا ده شیطانی. بعدش داشتم فکر میکردم که شیطان که نیست، نمیدونم لیلیت هم که نیست، اسرائیل هم نه. گفت رسیدم به این که حتما لوسیفره. گفتم خب پس من امروز لوسیفر میشم، همین راحت. من از اینا که براش مراش وردار بزن این چیزا تو کت هم نمیره، همه با دست. چرا؟ این از کره یاد گرفتم. چون گرمای انگشت باعث میشه که بهتر جذب بشه. حالا یکی میخواد بیاد بیوتی بلاگر منو نقد کنه فلان بسار، سر فیلم. تازه یاد گرفتم که کانتور باید اینورم بزنی، خیلی
بهتر بینی رو نشون میده. حالا فکر نکنم آقایون زیاد متوجه بشن دیگه. میکاپ کردن منم دیدین، من زیاد کانسیلر زیر چشم نمیزنم چون بهش اعتقادی ندارم. برای هر کسی یه چیزی جوابه دیگه، برای من اونقدر جواب نیست، مگر اینکه بخوام خیلی خودم رو بپوشونم. حتی چیزم نمیزنم، کرم پود. بهترین چیزی که برای صورتت میتونی استفاده کنی ضد آفتابه. بریم مرحله بعد. لوسیفر شدم. داره بارون میاد، تمام برنامه هم به هم ریخت. مثلا میخواستم راه برم، اول نگران باشم ما خیس نشه. وقتی تو شمالی یا حال میده برای همین بدم میاد دیگه. الان یه سری تهرانی میاد میگن اینجا باید آکوامان بشی. نه شما به اون خوبی، شما فلان، شما بسار. خب تو بیا شما، من میرم تهران. امروز میتونم هر چقدر دلم میخواد دروغ بگم، کافر باشم. آقا اینو میخواستم بگم، من میخواستم بال بخرم. این مجبور رسیده بودم نمیتونم اون کرکتری که فردا میخوام بشم. میخواستم بال بخرم برای این. بعد باله بود 980. آره. بعد این زغرتی این 380. و اون چیزی که برای کاستوم فردا میخواستم چقدر بود؟ 250. از این 380 حتی ارزون تر بود. 2 متر نایلون بود. و آره یعنی اگه پول اونو میدادم الان 1,000,000 خورده فقط برای این و اون بار که فقط بشم لوسیفر باید خرج میکردم. اصلا منطقی نیست. ولی دیگه اینو خریدم و اینطور بودم که اشکال نداره تو کاستومی باشم. کاملا مشکی. فرشته سمت چپتونم. چی؟ سمت چپ این بر نه جای دیگه. به خاطر خوش کردن شیشه بخار میده. بمونم پیاد یا بوده. عجب روشی زدم. اگه این کراوات قرمز بابامو پیدا میکردم عالی میشد. ولی خب رفتم چای بخورن. اینم این اسمش محسنه. محسن برای هالووین کاستومش محسنه. یعنی چیزی ترسناکتر از محسن در زندگیش فکر کنم وجود نداره. از وقتی اینو گذاشتم مردم دارن یه طور نگاه میکنن. حالا با کاستوم مثلا فردا میخوام برم در سطح شهر، طوری که مثلا توی آمریکا و اروپا انجامش میدن با لباس هالووینی میرن بیرون، نمیدونم چجوری میخوام نگاه کنم. ولی خب من به سوشال انگزایتی گفتم هری کارا رو انجام میدم، مهم خودمم و زندگی که دوست دارم زندگیش کنم، مهم نیست. لوسیفر به این کیوتی دیده بودی؟ نه ولی خب اون ساید بلک هم دارم دیگه، آشنا میشیم. چی بگم؟ صبحونه صبح هالووین بهتون بسوزه. خب من
صبونه رو میدونی ساعت چند خوردم؟ 1. جدیدم به این پی بردم که اگه صبونه رو خب دیرتر بخوری انگار که مثلا 1 ساعت 2 ساعت از بیدار شدن بگذره بعد بخوری. انگار که در طی روز کمتر گشنت میشه تا اینکه مثلا بلافاصله پا بشی بعد بخوری. چون من همیشه آدمی بودم که بلافاصله پا میشدم بعد میخوردم. بلافاصله پا میشدم. آخه جمله بندی رو نگاه کن. بلافاصله بعد پا شدن میخوردم. الان من سفارش دادم ناهارم و نمیدونم کی میرسه. امیدوارم تا 3 برسه. ساعت الان بذاری نشونتون بدم. این ساعته. تا 3 تا حدی آماده بشم. یعنی لیلا گفت که نیاز نیست آماده بشیم، به ساعت 5 میایم آماده میشیم برای شب. ولی من احساس کردم باید آماده بشم چون دیگه وقت ندارم اونطوری زیاد به خودم برسم. پس الان آماده بشم بهتر. بخشی از کاستوممو میپوشم چون نیاز نیست که، یعنی خب اون کاستوم همچین نشون نمیده که چیه، بعد کامل پوشیده بشه تا معلوم بشه. هرچند من فکر میکنم خیلی از آدمای اینجا یا کلا دور و برم نمیدونن که این کاستوم برای چه فردیه، مگر اینکه فیلم باز خوب باشن. اگه بخوام یه راهنمایی بکنم که بخواین حدس بزنید، البته بیشتر کسایی که این ویدیو رو دارن میبینن دوست منن پس حتما میدونن چیه. من به همه گفتم. البته به همه گفتم یادم نمیاد. بالاخره اونایی که نزدیکترن پس میدونن. در اگه بخوام بهتون یه هینتی بدم، وقتی داشت آدم میکشت تو فیلم، یوتیوب الان چیز نکنه، وقتی داشت آدم میکشت بارونی تنش بود. چقدر شاعرانه عاشقانه. این بخشی از لباسه. به خاطر اینکه نمیخوام اینور ببینی چه افتضاحی بوده، یه ذره من اینور تر وایسادم. روش دوباره یه چیزی میاد. فعلا این در این حد میپوشم برم بیرون چون هوا خیلی خوبه، خیلی آفتابیه. آره در این حد میپوشم که برم بیرون، بعد دوباره میام خونه. مثلا یکی به این خوشتیپی و به این اصلا گلی مثلا میخواد بیاد بالا سرت باد کم برداره بزن تو سر. خب ما باید میرفتیم یه جایی، یه ایونتی که توسط دوست. اینجا خیلی خوشگل شدم، خیلی خوشگل شدم. وای چقدر خوشگل شدم. وای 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 وای. خب داشتم میگفتم توسط دوست لیلا برگزار شده بود، آیناز جون، و کلا یه خونه سفالگری بود که اونا به شکل تم هالووین در آورده بودن. اینم گفتم براتون بذارن، خیلی غروب قشنگی بود. و اول رفتیم یه چای خوردیم بیرون شهر و آماده شدیم که بریم اونجا. مثلا این خونه، مثلا این زخمی شده، میدونید زخمی شده به نظر میاد. آره. یه ذره بعد پرنگ‌تر کنه. مشکیشو زیاد کن. مشکیشو یا قرمزشو؟ هم قرمز تر ببینم میشه. آره یکم قرمز تر، بعد مرکزشو جیگری کنم. جیگری و مشکی. چرا تو پنکیک نداری؟ نمیدونم. چقدر چیز سخت میره این. با پوست خودم قرمز شده، بعد دستمال کشیدم روش. اون که بعد میره، قرمزی میره، التهاب دیگه. بذار بزنم روش. آره یه رنگ جگری میخواست. کجاشو بزنم به نظره؟ روی خط بزن، یه رنگ جگری بگیره. روی؟ آره. جای دیگه رو زخمی نکنم. جای دیگه تو اون بر پایین رو میتونی بزنی. گونه گونه ای بر. میریم
توی کار اول قرمز بعد مشکی. چقدر مشکی زدم، این قشنگ مشکی شد دیگه. قرمزشو بیشتر یه چیزایی داره میشه. آینا نمیدونین برای اینکه این پوزیشن رو توی فیلم برداری پیدا کنیم چقدر سرچ کشیدیم. چه چیزایی زیرش گذاشتیم. اصلا نمیبینی چه چیزایی زیرشه. اصلا بهتره پشت پرده رو چیزی که شما میبینید چیزی که واقعا وجود داره. مرفدکی تنها به روی آب، چشاشو بسته میخواد بخوابه. خب بریم. عجب چیزی شد. این سریا رو نوازش میکنیم. اینجا دستم هم اینجا هم خونه. وای چقدر ترسناک شد. دوتا لنزی. چشای اینجوری. نفر اول لیستت کیه؟ خیلی نامحسوس بگو. تنیس. وای فکر کن یه شکلی که نه بکن کسی اصلا جرأت داره با من در بیفته. میذارم تو وای الان یوتیوب من. این کوچه به اندازه کافی خودش هالووینی هست. این همون ایونتیه که در موردش قبلتر حرف زدم. یه خونه‌ای که به تم هالووین به شکل هالووینی در آوردنش و توش پر گربه بود. 4 تا گربه داشتن که اسمشون یادم نمیاد، فقط یادم اسم یکیشون نخود بود، اسم یکی هم شنگول. این شنگوله. این کلا خیلی کیوت بود. کل خونه یه حالت هالووینی خیلی خوشگلی داشت. خیلی بهش خوب رسیده بودن. مطمئنم خیلی خرج کرده بودن چون دیزاینا واقعا عالی بود. و الانم که این پیشی رو میبینید پشت پرده قایم شده. پاپیون. من در یک دنیای سیاه. یه سرنخ اینجا پیدا میشه. رد پای آبی. امریکن سایکو. آها همون شد. شیزوفرنی دارم. چند تا آدم فکر میکنم کشتن. اینجا خونیه. همین. ما رو نکشی. جسدت اونجاست. خودم جسدم ندیدم. هنوز دخترم ببینم. دقیقا همین جوری بود. دقیقا. تو نایلون پیچیدمش بعد چیکارش کردم؟ انداختم تو آشغالی. رو هم داره. من دوست. فاتحه بخون. من احساس میکنم همش اگه مثلا حرفی بزنم یوتیوب واقعا من وگرنه برای مثلا اینکه چجوری اینو کش خیلی تصورات قوی دارم. مریضم. از پا شروع کردیم. از پا شروع کردیم. اول فلج میکنیم. گربه‌های همیشه در صحنه. من ترسناک ترشن من بیشتر دوست دارم. مثل بعضی از مردا وقتی زنها ترسناک‌تر میشن زنها رو بیشتر دارم. اشکال نداره. خب عضو میشه یا هم گوشتش خورده میشه. یه میگیم گوشت آهوه شکار کرده. خوشمزه است. کنترل کردی. اصلا منطقیه مزه باشه. ارزش غذایی نداره. پروتئینه که پروتئینه. من گفتم این ارزش غذایی نداره. کی گفت؟ تازگی رو خوندم. من توی حوزه فعالم. شاید دامن نزنید. ولی میگم هر حیوانی که همراه این خودش گربه داره می‌خواد من از نگاه یه میکنه. ببخشید اصلا من نمیخواستم تو رو
خیلی بد نگاه میکنم. اون گربه ها من محاصره کردن. می‌ترسی از گربه؟ نه من بابا. نمی‌ترسم، فقط اینقدر تا حالا حس نکردم یکی منو دوست داره. این کلمه ای که بیشتر کسایی که میزنن میگن شنیدنش جالبه، امیدشون ازشون میگیریم. ایده جالبی می‌کنن. سر بعدی هم خیلی زیباست. گفت در بزن گفتم اونجای دست قرمز خونم و در میزن. چقدر لاغری تو، چقدر لاغری تو. واو چقدر ترسناک شدی داشت. اون یه آرتیست دیگه ای دوست داشت و من داشتم در مورد آرتیست خودم میگفتم. آهنگم پلی بود، داشت دیگه رو مخم میرفت. اصلا اول چکش بدم ولی اره برقی بهتر. اصلا خسته شد نشد؟ اره برقی زدم. اره برقی هم خوبه. آفرین. من شیطانم دارم میگم بنداز تو من گوی میخوای بزنی من که میدونم. بابا زرچوب برو. تو من میخوای گوی بزنی، تو میخوای من لو برم. من دارم هم این کارا رو بهت میگم بکنی، تو خودت هم نمیدونی. نه با من تو رو درس میدم. آقا اون من آپدیت شده توه. بذار یه دور دیگه آپدیتش کنم. ورژن نیو آیوش ورژن هم منه. بذارم. بردمش توی این یکی از این چیزای سمت معلولین انداختم. گفتم یکی میاد چیزشو میفروشه دیگه، حالا مواد داخل اون بدن میفروشه. بعد اول میخوای چجوری ببینی؟ اول بدم به سره یا اول فلجت کنم یا بخور به کمرت. فقط تو راحتم کن. قرار بود اکسات بشی. اکسم لیاقت نداشت. خودش اصلا ترسناک‌تر. خودم شدم چون دیشب فهمیدم من خیلی ترسناک‌تر از چیزی هم که فکرشو می‌کنی. لازمه بگم بله من خبر دارم. تو چی شدی؟ نه یادت نمیاد واقعا فیلمشو دیدیم امریکن سایکو. اونو سرکوب کرده بودم. این چشمه اینو دیدی؟ Oh my god, ew. What the hell is that? چشم اکسته. مثلا اینو شب بزن. بعد ایونت ما رفتیم شام بخوریم و باید بگم رستوران تمش عالی بود، کاملا هالووینی، حتی گارسونا هم کاملا میکاپ و حتی کاستوم هالووینی داشتن و حتی یه جمع سعی کردن ما رو بترسونن و من خندیدم. حالا نمیخوام بگم که بخندیدنم افتخار میکنم و اینا، ولی مثلا اینطور بودم، شوکه شده بودم که دارم برای ما همچین کار میکنم و خندیدم این شکلی. 4 بار زنگ در خونه رو زدم تا باز کنم، نفهمیدن منم. الان میرم زهر ترکشون میکنم. آقا بابام دیدتم، یه دفعه اینطوری شد که صورتت چی شده؟ صورتت چی شده؟ بیا اینجا چی شده؟ به من اینطور بودم گیریمه چیزی نیست. بعد برگشت گفت اینطوری
کراوات منو برای همین میخواستی؟